تو به ناحق به کسی اهانت نکنی، چادر از سر ناموسی نکشی، حفظ حریم بکن. اللهم خص انت اول ظالم باللعن منی وابدأ به اولا ثم لعن الثانی والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسها ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانه وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اگه این معانی روشن شد، حالا میخوام یه مظلومی رو که خیلی مظلومانه کشته، پیغمبر فرمود هر که برای عمه من، برای عموی من حمزه سید الشهدا گریه نکنه، وقتی دید صدای گریه از همه خونه های شهدا، مادرای شهدا همه گریه میکنن، اما کسی برای عمو جانش گریه نمیکنه. گریه کرد پیغمبر فبکا بکاء شدیدا فقال و اما امی حمزه فلا بواکی له الیوم. گریه کن نداره عمو. تمام خانواده ها جمع شدن، مادران شهدا، همسران شهدا همه جمع شدن تو خانه حمزه. گفتن اینجا صدا کنید، شیون بزنید. زنهای عرب رو دیدید وقتی هلهله میکنن و فریاد میزنن در اون عزاداری هاشون، یه وقت صدای گریه زنها از تو خانه حمزه بلند شد. پیغمبر یه لبخندی زد، فرمود خدا شما رو رحمت کن. به خدا قسم وقتی برای حسینش گریه میکنید، وقتی برای فاطمش ایجو اش میریزید، به خودتون میپیچید، پیغمبر به خدا شما رو رحمت کن. حق حسین منو ادا میکنی. فرمود کی از عموم حمزه برام خبر بیاره. یکی از اصحاب گفت یا رسول الله من میرم پیداش میکنم خبر. وقتی آمد بدن حمزه رو پیدا کرد، دید مثل گردن گوشا رو بریدن، بینی رو بریدن، چشمها رو بیرون آوردن، لبای مبارکشو بریده بودن، شکمو پاره کردن، جگرشو بیرون روش نشد بیاد این خبر رو به پیغمبر بده. رفت هر جا پیغمبر منتظر شدن نیومد. دوباره فرمود کی میرد عموم برام خبر بیاره. امیرالمومنین از جا بلند شد، اما وقتی رسید بالین حمزه حال عمو رو به اون حال دید. علی گریه کرد به سختی، نتونست خبر برا پیغمبر بیاره. انشالله مدینه رفتی با پای پیاده
عمدن نظر کن. یکی از چیزایی که آدمو زود به مدینه میرسونه اینه. نظر کن اگه امسال رفتی مدینه پیاده به زیارت عمو جان پیغمبر. من خدمت بعضی از مراجع بودم وقتی میخواستیم بریم زیارت حمزه سید الشهدا. این مرجع نورانی حضرت آیت الله عالم نورانی سوخت دل خدا رحمتشون کنه فرمود حتما باید به زیارت حمزه با پای پیاده رفت. هممون پیاده است مسجد النبی تا قبر حمزه سید الشهدا تا احد اومدیم. حتی میفرمود حمزه رو باید با پای برهنه به زیارتش رفت. امیر المؤمنین نتونست میاد و خبر رو به پیغمبر بده. خود پیغمبر از جا بلند شدن. وقتی به بالین حمزه رسید حال اون بدن رو به اون حال دید گریه کرد پیغمبر. فرمود والله 70 نفر از قریش را مسلح خواهم کرد. جبرئیل نازل شد تسلی داد یا رسول الله ان تعفو خیر لکم. از این یه جمله قرآن بفهم مبنای خدا و اولیاء خدا چیه. اگه میخواد عقوبت کنید مثل آنچه که با شما انجام شده عقوبت کنید و اگه عفو کنید برای شما بهتره. در بحث انتقام حرف اولو برای تکامل کسی که میخواد انتقام بگیره عفو میزنه. اگه میخوای بالا بری راهش انتقام نیست. اگه میخوای به کمال برسی راه انتقام نیست. عفو زودتر به کمالت میرسونه بالاترت میبره. و ان تعفو خیر لکم. فرمود صبر میکنم جبرئیل صبر میکنم. عبای مبارکشو از دوشش برداشت رو بدن حمزه انداخت. اینقدر بدن رشید قامت بلنده. عبای پیغمبر جوابگو نشد همه بدنشو نپوشد. پاها از زانو به پایین بیرون ماند. یه مقدار گیاه اسفند از تو بیابون جمع کردن. پیغمبر رو پاهای حمزه ریخت. در این حال خبر دادن یا رسول الله عمتون صفیه داره میاد. فرمود نه جلوشو بگیرید نگذارید بیاد. خواهر طاقت نداره بدن برادرشو به این حال بگیر. جلو عمم صفیه رو بگیرید نیا. گرفتن جلو. قسم خورد پیغام داد یا رسول الله قول میدم جزع و فدا نکنم ناخن به صورتم نکشم. قول میدم گریبان چاک نکنم. قول میدم مو پریشان نکنم. اجازه بدید یه بار دیگه برادرم رو ببینم. پیغمبر اجازه فرمود همچه که چشم صفیه به بدن برادرش حمزه افتاد
یه سیهی زد و بیهوش رو زمین افتاد. یا صاحب الزمان چه دلی داشت امت زینب. وقتی اومد وارد گودال قتلگاه شد فبكت حتى أبكت المحب والعدو، حتى أبكت الخيول على حوافرها. خارزمی در مقتلش می نویسه جوری زینب تو گودال قتلگاه زجه می زد، گریه می کرد که حیوانات به گریه افتاده بودن، اسبها اشک می ریختن، شترها گریه می کردن، دوست و دشمن همه به گریه افتادن. الله الله. تو به یک کلمه فقط اون لحظه که رو کرد طرف مدینه، الله الله. نمیدونم اهل بیت وقتی مصیبت برشون سنگین میشد جدشون پیغمبر رو صدا می، صفیه هم همینجا صدا زد یا رسول الله، و بیهوش شد. اما زینب کبرا صدا زد صلی علیک ملیک السماء یا رسول الله، هذا حسینک بالعراء مرمل بالدماء مسلوب العمامة والرداء مجلود الراس من القضايا وبناتك سبايا. الله. نمیدونم آمد دیگه بگم یا نه، شب عید ماهی قرمز میخری یا نه؟ هر وقت ماهی قرمز خریدی یاد زینب بیو، اون وقتی که تو گودال قتلگاه اون ماهی قرمز داشتی. این کشته فتاده به همون حسین تو، این شید دست و پا زده در خون حسین تو، این ماهی فتاده به دریای خون که هست زخم ستاره بندنش افزون حسین تو. مدرج الحسين جسمه بكربلاء وحوله فتية كالأنجم القمر بالدم المظلوم بدم العطشان بدم الغريب بدم الطفل الرضيع يا الله.
اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم